سلام و درود به همه شما عزیزان. امیدواریم هر جای این کره خاکی که هستین سالم و سلامت باشید. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. میخوام راجع به بزرگترین غده بدن صحبت کنیم، کبد، که بیش از 500 نوع کار مهم تو بدن انجام میده. یه حساب سرانگشتی کردن، دیدن کارهایی که کبد انجام میده اگه بخوان دستگاهاشو درست کنن و کنار همدیگه قرار بدن، یک زمینی به اندازه زمین فوتبال نیاز هست. تازه اگه بتونه به اون کیفیت انجام بده. حالا بزرگترین غده بدن اگه حالش خوب نباشه چه اتفاقی میفته؟ تمام غدد بدن کارکردشون دچار مشکل میشه. پس دریابیم کبدمونو، کبد که این همه فداکار هست و اگه ما بخوایم عیسی رو یاد بگیریم باید یک نگاهی به کارکرد کبد داشته باشیم، بررسی کنیم غذاهایی که براشون مفید هست و حکم درمانی رو داره. غذای شما داروی شماست و داروی شما همون غذای شماست. مواردی رو میخوایم تو این ویدیو بگیم که باعث ارتقای سلامتی کبد میشه. 2 عضو مهم تو بدن ما هستن که فیلتراسیون بدن به حساب میان. 2 عضو سمزدا، کبد و کلیه. توجه به عملکردشون و سلامتیشون مهمه. کبد عضوی بسیار فداکاره. تا زمانی که حتی یک بخش کوچیکی از اون سالم باشه به کارکرد خودش ادامه میده و بزرگان میگن زندگی کردن و عیسی رو باید از کبد یاد بگیریم. هر ماده غذایی که ما استفاده میکنیم باید از فیلترهای کبد عبور بکنه. حتی شما اتکلینی هم که دارین استفاده میکنین، این اگه وارد جریان خون بشه و وارد قلب بشه چه اتفاقی میفته؟ قطعا ما خواهیم مرد. اما این وقتی که از فیلترهای کبد عبور میکنه، کبد اجازه نمیده وارد جریان خون بشه و ببینیم چه چیزایی براش مضره و چه چیزایی براش مفیده که ما تو این ویدیو به مواردی که براش مفید هستن پرداختیم. از شاتوت میخوام براتون بگم. شاتوت بسیار فوق‌العاده است برای مشکلات کبدی. همینطور که داره از مجرای کبد عبور میکنه باعث پاکسازی مجراهای کبد میشه و کبد یک تنفسی انجام میده، مشروط بر این که ما این اجازه رو بهش بدیم و پرخوری نداشته باشیم، مواد غذاییش خیلی چرب استفاده نکنیم، آبی که داخلش یخ انداخته شده نخوریم، غذای فسفود، مواد غذایی شیرین، مواد غذایی که نگهدارنده دارن، افزودنی های شیمیایی دارن، همه اینها کبد رو خسته میکنه. در کنار رعایت کردن حتی اگه ما 50% موارد رو هم رعایت کنیم و شاتوت استفاده کنیم، کبدتون به سرعت سلامتیشو به دست میاره. بیماری که با استفاده روزانه 200 گرم شاتوت کبد چربش رو درمان کرد. پس شاتوت یکی از اون درمانهای خیلی قوی کبد هست و هر میوه‌ای که رنگ کبد داره. انواع آلو و هلو مناسب هستند. در طول روز به شکل‌های مختلف مثل نکتار هلو یا نکتار آلو، آب میوه ها رو ما میتونیم استفاده کنیم. آب زرشک که بی‌نظیره. حتما فردی که این مشکل داره میتونه هر شب موقع خواب 1 لیوان آب زرشکی که همراه با عسل باشه، باز هم تأکید میکنم با عسل باشه یا با نمک طبیعی. امروزه اکثر افراد معده هاشون سرده و معده هاشون تحمل این همه سردی رو نداره، در حالی که این موارد برای کبد بسیار مفیده، اما ممکنه معده های سرد افراد امروز اذیت کنه. اما وقتی که شما میایین با نمک طبیعی استفاده میکنین یا همراه با عسل استفاده میکنین، عسل هم که حکم رسانا رو داره، خاصیت اون ماده غذایی رو چندین برابر میکنه. گفتیم هر ماده غذایی که رنگ کبد هست یا اصطلاحاً رنگ جیگر هست براشون مفیده. میوه بعدی که رنگ کبد داره اناره. ما بارها تو ویدیوها اینو بهش اشاره کردیم. انار خودش یک داروخونه است، میتونه برای انواع بیماری ها مفید باشه. انار رو هر روز استفاده کنید. انارهای ملس تاثیر بهتری دارن، انارهای شیرین، رب ملس هم همینطور. اما بعضی ها این وسط شیطنت هایی میکنن و رب هایی که ترش هستن بهش شکر اضافه میکنن و میگن این مال رب های شیرین هست. این نمیتونه اون خاصیت درمانی رو داشته باشه. رب‌های ملس و
رو شما میتونید بعد از وعده‌های غذاییتون یه قاشق استفاده کنید یا اینکه به خورشتاتون اضافه کنید. این میشه تغییر در لایف استایل که میتونه منجر به سلامتی کبد بشه. یکی از این نوشداروهای بی‌نظیر که با روبنار درست میشه در ویدیوی کبد چرب، 2 تا علامت کبد چرب، این اصطلاح درست داشته، در اونجا کامل بهش پرداختیم. میتونید اون ویدیو رو ببینید و طرز درست کردن این شربت رو از اونجا بردارید. میخوام از بهترین برند میوه ها بگم. اپل. سیب دیگه آشناست، خواص سیب برای اکثرا آشناست. همه میدونیم سیب خوبه، ولی نمیدونیم دقیقاً چه کاری برای بدنمون انجام میده. یکی از قوی ترین میوه هایی که بدن رو سم‌زدایی میکنه و رفع عفونت میکنه سیب هست. یه فردی که مشکل کبدی داره روزانه باید 3 فنجان بعد از هر وعده غذایی یا قبل از وعده‌های غذاییش به اضافه عسل میل کنه تا کبدش به سرعت خودشو بازسازی کنه. از نوشداروی طب ایرانی براتون بگم که در اکثر ویدیوها بهش اشاره کردیم. عزیزانی که ویدیوهای ما رو نگاه میکنن دیگه براشون جا افتاده. شربت سرکنگبین. عزیزی پیام داده بودن که من با خوردن شربت سرکنگبین معدم خیلی اذیت میکنه. این نشون میده که شما دچار سردی معده هستین. شما میتونید دمنوش زعفران رو به شربت خودتون اضافه کنید تا سردی اونو برطرف میکنه. من خودم به این شکل استفاده میکنم. داخل یه شیشه بزرگی که شربت آماده درست کردم و هست، بهش دم کرده زعفران اضافه کردم، هم رنگش رو تغییر میده و هر بار که شما استفاده میکنید 1/3 لیوانتون از شربت آماده و بعد آبش اضافه میکنید و نوش جان میکنید که میتونه یکی از درمانهای قطعی کبد چرب و آنزیمهای بالای کبد باشه. یکی از وظایف مهم دیگه کبد تبدیل قند به چربی هست. قندها وقتی که وارد کبد میشن، اون فعل انفعالاتی که صورت میگیره، کبد اینا رو تبدیل به چربی میکنه و بعد در صورت نیاز مورد استفاده قرار میده. اما وقتی دریافتی بیش از حد هست، کبد مجبوره اینا رو داخل خودش ذخیره کنه و ممکن هست که ما هیچ وقت بهش فرصت ندیم این چربی ها رو استفاده کنه و بهش زمان ندیم بتونه خودش رو پاکسازی کنه. چقدر خوبه که ما هر از چندگاهی گیاهخواری داشته باشیم، غذاهای ساده استفاده کنیم یا 2 وعده غذا بخوریم، آبسیب استفاده کنیم، پرخوری نداشته باشیم تا کبد بتونه خودشو بازسازی کنه. قدیم‌ترا بیشتر به این موضوع اهمیت میدادن که موقع عصبانیت یا موقعی که آروم نیستید، استرس دارید، اضطراب دارید، بهتره که غذا نخورید. این چه تأثیر روی کبد ما میذاره؟ زمانی که با اضطراب افراد غذا میخورن یا کلا موقع اضطراب داشتن، آنزیم‌های کبد تعادلشون به هم میخوره. وقتی فرد آزمایش میده اینا کاملا مشخصه. آنزیم‌های SGOT و SGPT بالاتر هستش و این زمان اضطراب و استرس اتفاق میفته. وقتی که فرد در این حالت غذا میخوره، کبدش فشار زیادی رو تحمل میکنه. چون زمان اضطراب و قصه خوردن کبد ضعیف هست. اگه یک تایمایی رو درگیر ناراحتی‌های اعصاب هستین یا اینکه اضطراب کاری دارین، بهتر غذاهایی که راحت الهضم هستن، استفاده از اکثر میوه ها و سبزیجات برگ سبز که ترجیحاً سم‌زدایی هم شده باشن، قرار دادن سبزی ها در آب و نمک به مدت حداقل نیم ساعت کمک میکنه تا سم‌زدایی بکنن خودشونو و این به کبد کمک میکنه. خوردن غذاهای چرب و غذاهای سنگین کبد رو اذیت میکنه و روز به روز ضعیف‌ترش میکنه. اون چیزی که اکثرا رعایت نمی کنیم استفاده از نونهای بدون سبوس و ماکارونی بدون سبوس هست که اینها باعث انسدادهای کبدی میشن. این بخش اگه برطرف کنیم، هم رفع یبوست انجام میشه و هم اینکه کبد خودش رو بازسازی میکنه. من اکثرا اینو تو ویدیوها میگم. لطفاً برای سلامت کبدتون لازم نیست کار خاصی انجام بدید، داروی خیلی خاصی استفاده کنید. فقط کافیه که مواد غذایی که مضر هستن استفاده نکنید و کمک بگیریم از میوه و سبزیجات و مواد غذایی که برای کبدمون مفید هست. دیگه نیازی به هیچ داروی خاصی وجود نداره.
2 هفته وقتی به کبد فرصت داده میشه و بعد یک سونوگرافی میگیرن، متوجه میشن کبد کلی خودش رو تونسته بازسازی کنه. اینجا یه نکته خیلی مهم و حتما باید بهش اشاره کنم. ما همیشه میگیم یبوست مادر بیماری هاست. در بحث سلامت کبد هم یه فردی که کبدش مشکل داره باید رفع یبوست داشته باشه، با انجیری که داخل گلاب هست، با آب فاتر که ویدیوشو داریم، با خوردن خاکشیر داخل آب داغ یبوستش رو برطرف کنه. به محض اینکه یبوست برطرف میشه، سمزدایی کبد هم راحت تر انجام میشه. تخم مرغ نه اینکه چیزی بدی باشه، خیلی هم خوبه، اما وقتی که ما در تعادل به سر میبریم، به محض اینکه کبد مشکل پیدا کرد، باید حذف فرآوردهای حیوانی رو داشته باشیم، از جمله تخم مرغ، چون هضم سنگینی داره و انرژی زیادی رو از کبد میگیره. اگه ما حذف این مواد رو حداقل 20 روز داشته باشیم، کلی کبد ما خودشو بازسازی میکنه و دقیقا خبر خوش هم همین قسمت کبد میتونه خودشو ترمیم کنه. خب همه اینا که گفتیم درست. اگه همه اینا رو رعایت کردی، تمام مواد غذایی رو خوردی، اما هرس هم خوردی، همه رو داری زیر سوال میبری. هرس خوردن کبد رو اذیت میکنه. بزرگان میگن کبد مرکز غمه. اگه غمگین هستی، اگه افسرده، اگه به اندازه کافی نشاط نداری، کبدتو دریاب و همه اون مواردی که کمک میکنه به پاکسازی کبدتون انجام بدید و هرس نخورید. هر بار که ما هرس میخوریم، کبد که مسئول تنظیم هورمون‌ها و غدد بدن هست به مشکل برمیخوره. رئیس غده ها گفتیم حالش خوب نباشه، بقیه غدد هم حالشون خوب نیست. با لایکتون باعث بشید این ویدیو رو یوتیوب به افراد بیشتری نشون بده. شاید 1 نفر روی این کره زمین با دیدن این ویدیو مشکلش حل شد. همیشه سالم باشید.